أينما كنا أينما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از نامهای الله این المهیمن می باشد. المهیمن در قرآن یک بار وارد شده است که در سوره حشر الله می گوید هو الله الذی لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهیمن. مهیمن معنایش میگویند که المؤمن، امان دهنده، امن و امانی از جانب الله می باشد. و دوم معنایش که بسیاری از عالمان با این معنا رفته اند، این معنایش الشاهد می باشد. خیلی که عبدالله ابن عباس میگویند المهیمن معنایش الشاهد، الله گواهی دهنده می باشد. خیلی که در قرآن در سوره مائده آمده است و انزلنا الیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیه من الکتاب و مهیمنا علیه. الله میگوید ما قرآن رو بر تو فرود آوردیم بالحق. این قرآن حقیقت رو میگوید. مصدقا لما بین یدیه، تصدیق کننده کتاب‌های آسمانی به یگانه پرستی دعوت میکرد. و اینچنین این کتاب‌های آسمانی که از جانب الله فرود آمده است، اما اهل کتاب سخن‌های بافته و تحریف کردند. این کتاب و مهیمنا علیه گواهی می‌دهد که این کتاب‌های آسمانی انجیل و تورات تحریف شدند، سخن‌های بافته به آنها در آورده شده است از جانب انسانیت. برای من الله گواهی می‌دهد، این کتاب گواهی می‌دهد و مهیمنا علیه. و اینچنین این کتاب گواهی می‌دهد، شاهد است که بر کتاب‌های آسمانی به یگانه پرستی دعوت می‌کردند. جانب حقش را می‌گوید و جانب باطلش را نیز می‌گوید. سخن‌های بافته‌ای که از جانب یهود و نصرانی‌ها در آورده شده است. مهیمن معنایش الشاهد، الرقیب، الحفیظ می باشد. الله بر اعمال بندگانش گواه می باشد. مهیمن الله علیم است، دانا می باشد. در نام الله مهیمن معنایش نیز الله دانا است با همراهی قدرت. هیمنه معنایش فرمان روایی کردن است، سیطرت کردن باشد. الله مهیمن، نام الله مهیمن می باشد که سیطرت می کند بر تمام مخلوقاتهایش، آسمان و زمین می باشد. و الله هر آن چیزی که روی می دهد اگر چنده که کوچک است با خبر می باشد. مهیمن حاضر ناظر می باشد. مهیمن کسی از قدرت الله، از علم الله بیرون برآمده نمی تواند. الله می داند. الله سیر و اسرار آنچه که در دلهای بندگانش هست الله می داند، چون که مهیمن است. برای من این صفت الله، نام الله بر ما رو طلب می کند که ما باید نام الله را وقتی که ذکر می کنیم در وجودمان یک خشوع پیدا شود، که تا که برای راست و راه سعادت را بجوییم، از الله بترسیم و از آنچه که من کرده است دوری جوییم و آنچه که امر کرده است اون را عملی بکنیم. وقتی که ما مهیمن گوییم و بدونیم که الله دانا است، با قدرتش حفیظ است و از ما با خبر است. این بود شرح مختصر این نام الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.